سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. مرسی که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. ما امشب اومدیم به محله الهیه به خیابون فرشته که یکی از گرونترین و به قولی لاکچری ترین مناطق تهرانه. میخوایم با هم دیگه تو این شب گرم تابستونی یه قدمی تو این خیابون بزنیم و با هم دیگه حال و هوای اینجا رو ببینیم. دوستان و همراهان عزیزمون، اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید. اگر دوست دارید ویدیوهای جدیدی ببینید، حتما اگر عضو کانال نشدید کانال رو سابسکرایب کنید. ما همیشه سعی میکنیم ویدیوها تنوع خوبی داشته باشه و خودتونم دیدید از خیابون گرفته تا مرکز خرید و هتل‌های خوب و مکان‌های دیدنی و طبیعت تا الان ویدیو گرفتیم. از جاده‌های زیبایی که ایران داره ویدیو گرفتیم، چون ایران واقعا کشوری عالی، زیبا، با فرهنگی غنی و مکانها و طبیعت بی‌نظیره و اگر تا به امروز ایران رو نمیشناختید و با ویدیوهای ما با ایران آشنا شدید، امیدواریم که لذت برده باشید.
همون دیگه الان مدیریت من فوتبال اگر به تایتل یا همون تیتر ویدیو دقت کرده باشید، ما گذاشتیم که اینجا یه منطقه سوپر میلیاردیه. دلیلش هم اینه که قیمت خونه‌ها تو این منطقه خیلی بالاه و یکی از گرونترین مناطق تهران به حساب میاد. قیمت رو من از سایت‌های اینترنتی که نگاه می‌کردم حتی خونه‌های 500-600 میلیارد تومانی هم من دیدم و حالا به دلار هم میخوام بگم که مخاطبای خارجی هم بدونن چقدر میشه تقریبا یه چیزی حدود 10 میلیون دلار. حالا به ما بگید تو قسمت کامنت ها که با 10 میلیون دلار تقریبا توی شهرتون یا کشورتون چه خونه‌ای میتونید بخرید. حالا ما قصد داریم که توی ویدئویی بیایم و گرونترین، یعنی سعی کنیم که گرونترین خونه‌های ایران رو تو اون ویدیو بهتون بگیم. فکر کنم خیلی ویدیو جالبی هم بشه. خیلی هم درخواست داشتیم که این ویدیو رو بسازیم.
الو به نظر خودت برو بخن. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، ممنون که این ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنون که همیشه هم ما حمایت میکنید. دم همتون گرم. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ. There to make you sit, listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from